شادی خانم احوالت چطوره؟ خوبی رو براهی؟ آره مرسی خیلی. داشتی میمدی استودیو همه چی اوکی بود ردیف اینا بدون مشکل چیزی خبری نبود؟ نه چه خبری نه خبری نبود. نه بابا چی مثلا چی؟ چه میدونم مثلا تجمعی اعتراضی شلوغی چیزی بابا همه چی امن و امان. رادانو ندیدی رادانو؟ بهرام رادان؟ نه بابا بهرام رادان چی همین سردار رادانو میگم این الان جدیدن هی چپ و راست در حال مسافرت کردن این ور رفتن و ایناست این ندیدیش اینجا؟ نه چی کار میکنی چی میگه تو این سفر رو اصلا نمیدونم والا هیچ میره این ور اون طرف خاصی که نمیزنه ازش تعریف میکنن اون گریه میکنه بعد بعضی وقتا مثلا ذوق میکنه بستگی داره به موقعیت شرایط متفاوتی داره. خب اجتماع هزاران نفر از قشرهای مختلف مردم مشهد در حمایت از طرح نور. موضوع حجاب و عفاف یکی از دریچه‌های اساسی دشمن برای تغییر و استحاله است. قم نبود؟ چرا اصفهان نبود کلا فکر کنم مثلا سفر نرفته عید داره جبران میکنه همینجور پشت هم داره شهرهای آره دیگه یعنی این مختلف طرح نورم که اصلا بهونه‌شه. طرح حالا اصلا برای چی اسمش گذاشتن طرح نور؟ مگه ندیدی این خانوما اصلا ببین چهره‌های این فاتی کماندوها ببین اصلا سیبیلا ماشاءالله درخشان سیبیلای درخشان فاتی کماندوها رو برای طرح نور در نظر فهمیدم گفتم یه چیز نورانی باید در حال تو طرح وجود داشته باشه اونم سیبیل اوناست. خب بقیه چی؟ خواهش میکنم در مسئله عفاف و حجاب دو قطبی شکل ندید به اندازه کافی دو قطبی ها هست. وای خدا ببین دو قطبی ها هست این اوضاع چقدر بیریخته این خودش الان بره روانشناس بهش میگن تو دو قطبی بعد داره علیه دو قطبی شدن جامعه هشدار میده آخه به هر حال واقعا دیگه رو که نیست منطقی استدلالی بحث کنید. فهمیدی؟ آها منطقی و استدلالی بحث کنید. میدونی که اینا استدلالاشون هم همه علمیه ریشه علمی داره. چه علمی آخه؟ اورولوژی. چرا؟ میگن حجاب بگیرید که ما تحریک نشیم. خب مثلا تحریک بشیم چی میشه؟ شما تحریک میشی؟ اصلا خانوما که اصلا زشته. خانوما فقط عامل تحریک شدنن. دقت هیچ وقت اشتباه نکنی ها. راست میگه اشتباه کردم. بعد بستگی داره. حالا اونا تحریک بشن بستگی داره. سه نوعن. خب بگو ببین نوع اول زیاد خطرناک نیستن. آره. اونا دیگه حالا دیگه خیلی تحریک بشن دیگه تهش میرن تو دفتر خبرگزاری چیپس و ماست میگیرن و کارشونو انجام میدن. دسته دوم نیمه خطرناکن. اونا رو کی خطر دارن؟ اینا نیمه خطر یعنی خطرشون در واقع واسه باجناقشونه واسه کسی دیگه خطر نداره. اما دسته سوم کاملا خطرناکن و تهدیدشون شامل حال همه میشه. وای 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 وای. من وقت این گونه ها الان اینجا هستن الان این استودیو ببینم نمیدونم متاسفانه این گونه های نچندان نادر اخیراً همه جای دنیا تخم گذاری کردن دیگه آمریکا کانادا لندن دیگه دیدی که اوضاع دانشگاه ها رو خب پس سریعتر بریم تا تاریک نشه بگیم مهمون بیا تموم کنیم. آره بابا خطر تاریکی هوا نخوریم که واقعا ترسناکه بچه‌هام به هر حال راه درازی در پیش دارن همراه ما باشید. چیه؟ تلفن چرا میکنی؟ چی شده؟ مالک اشتر نه بابا قطع نه مالک اشتر مهمونمون مالک اشتر نه امشب اتفاقا مهمونمون که البته سعی کرده بودن جلوش رو بگیرن و میگفتن راش نده و اینا خطرناکه ولی ما این خطر رو به جون خریدیم و مهمون امشب یکی از هنرمندان کار درست کشورمونه. برتقال بلد دیدی؟ چه چیز را قربان؟ امناس خاتون رو دیدی؟ بله قربان. قشنگ دیدی؟ بله قربان کامل دیدیم. خوب دقت کردی؟ بله قربان خوب دقت کردی. تو غلط کردی؟ مرتی که برزو ارجمند. خیلی مخلصی. چه خبر؟ سلام علیکم. سلام علیکم. بچه سلام. سلام. بچه برزو بچه ها. خالیه.
اینو ما نیومده داره شیطونی میکنه. ببین چیزی می‌خواستی توش بریزی؟ آب مثلا آب میذارن توش ما دیگه. فقط تکیلا. اوه بزرگ زمین. نمیخواد. سالها بود دچار همچین چالش. خب ببین الان پای تلویزیون حداقل عمو جانت نشسته. داره نگاه میکنه. این ما که خیلی ارادت داریم بهش. آره. قربونتون برم. محبت دارم. آره اینجوریه. حالا یه سوال، حالا بذار اصلا بعد شروع مصاحبه یه سوال خیلی واقعا اینجوریه؟ عموتون اینجوریه؟ تو خونه هم همینجوره؟ تو خونه میرفتی دیدنش و دیدنی و اینا نترس. نه نمیترسم. مثلا یه سری اخلاق خاص داشت دیگه که من یادمه مثلا اگه قرار بود برم خونهشون مثلا به بابام میگفتم که تو اول برو اگه دیدی حالش خوبه یه اس ام اس بزن منم حالش خوب نیست. معلومه که حالش کلا حالش خوب نبوده دیگه. به حال چیز داشت از اول خب جذبه داشت و مثلا اینو یادمه از که تو نقشه هیچ وقت بیرون نیومد. یه خاطره جالب دارم. من پدر بزرگم تیمسار ارتش بود. بعد یه خونه‌ای در مشهد داشتن که خیلی خونه بزرگی بود و اینا. بعد ما بازی می‌کردیم توی این خونه. یه کمدی بود، تو این کمد پر لباس‌های ارتشی و پالتوهای پوست مادر بزرگم و مال اون موقع، مال اون سال‌ها. بعد یادمه که یکی از ما سه پسرمون یکیمون توی این کمد قایم شده بود. قایم موشک بازی می‌کردیم. کمده از رو در افتاد زمین و اون تو موند. خب ما از ترسمون نرفتیم به عموداریش بگیم. صبر کردیم تا بابام برسه. اون بدبخت اون تو کمد باش داره عمو اونم عموزاده بود دیگه. بله خب مثلا ولی از گیر کردن تو چرا؟ نه مشهد بودیم. ولی فوقش دو نخ. اینا نگاه گوشه اینا. همین وقتی هم که سیگار میکشه میخنده. اونقدرم که مخوره ماشاءالله دهندار شده. این سمای بدنم داره دفع میره. خب اشتهام وار رفته دیگه ها. آره اشتهاش وار رفته. ما بس شبایم زود مخوابه. قبلا همش سرش تو گوشی بود. عکسای خاک بر سری اینا نگاه میکرد. مو خیلی ناراحت. الان بیهوش مرو. به خاطر چیپس و ماست یا ناسه؟ چیپس و ماست. چیپس و ماست میگن خواب میاره. شربت رو مخوره با چیپس و ماست و اینا. چیپس و ماست با شربت بخورم. ماست درخت دیگه چیپس با چی بخورم؟ با چای بخورم؟ با شربت میخورم دیگه ماست درخت. با شربت که با چیپس و ماست میخورم. نه دیگه همون 4 لیتری که بیرون میاره اونو میخوره شربت رو پشت بندش ماست میخوره مخوابه. یخ میخوام. خب چه خبر؟ الان حال و روز چطوره؟ زندگی چطوره؟ کاروبار چطوره؟ چیکار می‌کنی؟ کاروبار که به هر حال من 4 ساله که در حقیقت از ایران خارج شدم که دلیلش هم اصلا این جریاناتی که اتفاق افتاد واقعا نبود. از قبل بیرون از ایران بودی؟ من 4 ساله. 4 ساله. آره. 4 سال دیگه اومدیم کامل بیرون و دلیلش برنگشتی یعنی؟ چرا 1 سال بودم آمریکا، بعد برگشتم یه نزدیک 3 ماه ایران کار کردم، دوباره برگشتم آمریکا. اصلا برنامه‌ام همین بود که بری و برم و بیام کار کنی و برگردم و اینا. چون به هر حال چرا نمی‌خواستی بمونی؟ چرا می‌خواست کارش رو انجام حاضر بودی بدی ولی حاضر نبودی بمونی؟ به خاطر پسرم. ما یه تجربه خیلی بدی رو قبل از کووید برامون اتفاق افتاد که به دلیل آلودگی هوا پسرم 12 روز بیمارستان بستری شد و جانیار اون موقع خب بچه ترم بود، آسم آلرژی هم داشت و واقعا نمیشد. برای همین تصمیم گرفتیم که در حقیقت بیایم بیرون. مثلا من سالی 5-6 ماه ایران کار کنم، 5-6 ماه اونور باشم. ولی دیگه بعد از اتفاقات پارسال و مهسا که دیگه من دیدم نمیشه سکوت کرد. دمت هم گرم. آره قربونت برم. دیگه موندگار کامل شدیم. ولی تو همین از 6 ماه قبل از اتفاقات زن زندگی آزادی یه تئاتری رو در حقیقت تمرین کردیم با احسان کرمی به نام پازل که الان 55 تا اجرا رفتیم باهاش. 16,000 نفر تا حالا اومدن کارمون رو دیدن. آره در تئاتر 2 نفر است. تئاتر 2 نفر است. در آمریکا و کانادا و استرالیا اجرا رفتیم که الان دیگه اجراهای آخرمون تقریبا میشه حدود 2 سال که این کارو داریم بله 2 سال داریم اجرا میکنیم. و جالب اینه که خیلی از اتفاقاتی که پارسال افتاد رو ما تو اون نمایش داشتیم میگفتیم از قبل.
از قبل و چجوری میتونستی اون رو اجرا بکنی و این کارها خیلی تماشاگرها با همون خیلی اولا همکاری کردن برای اینکه اون موقع ما خواهش می‌کردیم از همون فیلم و عکس نگیرن. من میگم مثلا هیچ فیلم و عکسی از این کار بیرون نیومده. آره خیلی اولا که از تئاتر که خب مثلا یعنی چی بشینی فیلم بگیری. حالا به هر حال یه تیکش اگر صحبتی داری می‌کنی بعدها خودمون بعدها اینجا طرف میره رستوران مثلا ساندویچ بگیره فیلمشو میگیره. تلاش‌های ما مثلا این شکلیه دیگه. مثلا خارج از کشور که میایم سعی می‌کنیم بگیم آقا ما دوست داشتیم مثلا تو ایران این حرفا رو بزنیم نمیشد. یه ذره تلاشامون خنده‌داره دیگه. واقعا بود. یعنی تو تلویزیون مثلا یه همچین برنامه‌ای اگه تو تلویزیون ایران بود و من شلوار جین می‌پوشیدم این مبارزه حساب می‌شد. آره. چون شلوار جین یا مثلا آستین کوتاه داشتم. آره. با شلوار. نمیدونی شب چه ذوقی داشتیم. من با شلوار جین رفتم روی آنتن. آره. من یادم اون موقع اصلا اگه با تیشرت میرفتیم اونجا کت میدادن بهت. یه کت سبز یا زرد. آره اصلا نمیشد. واقعا داشتم اونجا از این کتا میدادن دست مهمونا میپوشیدن. یکیش هم اتفاقا داده بودن به علی کریمی توی اون مصاحبه معروف علی کریمی. کت علی کریمی نیست. اون کتیه که هم اونجا توی سازمان تن 80 نفر دیگه هم بوده دادن تنش کرده مثلا با آستین کوتاه رفته بوده. حالا تازه این که خوب بود یه سری الان ولی آزادش الان آستین کوتاه هست. آره دیدی الان با آستین کوتاه دیگه روسری گلگلی انتخابات که دیگه هر نه اون قشنگ بود. یه سریالی بازی می‌کردم فکر کنم اسمش هم گلیاپوچ بود. بعد قصه این بودش که من با نامادریم در حقیقت منو بزرگ کرده. مادرم نیست نامادریمه و توی داستانم خیلی برای من قابل احترام بود این زن ولی جوری بازی کرده بودم که این نامادری منه مادر من نیست. خب 7 قسمت سریال رو پخش کرده بودیم یهو اومدن سر صحنه گفتن نه این باید مادرت باشه. نه این مادرته. من میدونم یا تو این مادرته. ممکنه پدرت هم ندونه ولی من میدونم این مادرته. اصلا خیلی اتفاقات اینجوری با مزه میافتاد. چیکارش کردیم بالاخره طرف مادرم ما که زورمون نمیرسید که بعد مثلا فکر کن مثلا اسمش یادم نیست ولی مثلا فکر کن من مادرها رو حتی مادر صدا نمیکردم مادر ناتنی مریم خانوم مثلا صدا میکردم مثلا. خب آقا من 7 قسمت دارم به این میگم مریم خانوم چه جوری الان مریم خانوم مامانم میشه. یعنی مثلا از هفته مثلا دوران بچگیش مریم خانوم صداش میکرده مثلا بزرگ که شده دیگه مامان مامی و باورت نمیشه سینا مثلا از یه جایی به بعد مثلا بعد از مثلا 4-5 سال که من دیگه تلویزیون داشتم کار میکردم دیگه خودمو بلد بودم سانسور کنم یعنی خود سانسوری اصلا توی میره دیگه توی بدنم شد فرهنگ رسانه‌ای دیگه میره توی وجودم. دیگه مثلا میخوندی حالا نمیخوام الان اینجا اسم ببرم چون اونجا دارن یه سکانسی رو میگرفتیم توی یه سریال خیلی پربیننده‌ای خیلی پربیننده. بعد سکانس رو من خوندم بعد به کارگردانم گفتم که اینو چه جوری می‌خوای بگیری این که پخش نمیشه. گفت میدونم. گفتم که خب پس برای چی باید بگیریم؟ گفت نه یه جوری میخوام بگیرم که بفهمن یه اتفاقی افتاده. بعد گفتم که اوکی. سکانس رو یه جوری میزانسن داد که سکانس پلان گرفتیم یعنی یک پلان کل سکانس رو گرفتیم. گفتم خب الان چی شد؟ گفتی چی؟ اینا مجبورن این قسمت اینو در بیارن یهو این میپره. کات درست به هم دیگه نمیخوره. همه میفهمن که اینا جزء مبارزات چیز یعنی توی یه جوری میگرفتن که جا کات نمیدادن به اصلا میپره یه آره دیگه از این پرش از این سکانس به اون سکانس از این سکانس تو همون سکانس مثلا انگار من و تو داریم الان با هم دیگه یا اینجا پرید میره به یه جای دیگه وصل میشه نمیشه جا نداره. آره از یه جایی به بعد دیگه ما سوار تجربهمون میشدیم. بعد با توجه به اون ممیزی هم که یهو اضافه میشد تو بعد یه جوری اینو بازی آخر قصه رو نمیدونی. اصلا ببین مثلا نقش مثلا اولش طرف چون نمیدونه قراره چه اتفاقی بیفته ممکنه مثلا آدم بد اخلاق و مثلا عصبی باشه بعد یواش یواش وسطش متوجه میشه قسمت دوم سوم آدم مهربونیه بعد مهربون میشه. من یادم خدا رحمت کنه خشایار الوندو یه سریالی آره واقعا یادش بخیر یه سریال من قرارداد داشتم خشایار نویسندش فقط میدونستم خشایار نویسندشه و خلاص قرارداد داشتم گفتم مت گفتم میدیم فلان تهیه کننده اون کارو من خیلی دوست داشتم اصلا باعث یکی از آدمایی بود که باعث پا گرفتن من توی پشتم واسطاد برای اینکه کار کنم. بعد به خشایار زنگ زدم گفتم خشایار این نقشه چیه اینا به من دادن؟ گفت برزو
اینا 12 تا سوپر استار به من معرفی کردن، گفتم فیلمنامه رو بنویس. یعنی هیچی هنوز هیچی معلوم نبود، فقط بودجه رو میگه. آره. نه فقط بودجه. آره. بریم یه سر اتاق فرمان، ما در ادامه صحبت‌ها همراه شما خواهیم بود. کلا هنرمند خوش اخلاقی هم هست. درست که توی پروداکشن خیلی به بچه‌ها خوش میگذشته، به بچه‌ها خوش میگذشته، تهیه کننده و کارگردان اینا خواهر و مادر و جد و آبادشون میومده جلوی چشم. چرا؟ همچون کلا من که میخندیدم. آره تو که از اون هستی که خیلی میخندی. نه خیلی چیزاش در اومده. یه کارگردان مهران مدیر خودش اول میخندید. تیکای خودش رو در میاره، بعد مثلا 3 2 1. آه خدای من، به قول هومر کبوتر آه خدای من. آه خدای من، به قول هومر کبوترای قفسی. ولی واقعا چقدر لذت بخش بود کار کردم با مهران. واقعا یکی از آدمایی بود که واقعا کیف کردم باش کار کردم. یعنی یکی از نقشای خیلی خوبت هم اتفاقا همون قهوه تلخ. آره خیلی کیف و خیلی هم کار سختی بود. جزء سخت‌ترین کارهای زندگی بود، از جدی از لحاظ بازیگری قهوه تلخ جز سخت‌ترین، برای اینکه اون گروه مهران مثلا فکر کنم 14 سال بود اون موقع داشتن با هم دیگه کار می‌کردن و اون فیلم گفت تا فرحسات میرفتم. بعد من هیچ وقت تیپ کاراکتر بازی نکرده بودم و اونجا باید تیپ بازی می‌کردم و کنار هیولاها دیگه مثلا فکر کنم مثلا تو می‌خوای دیالوگ بگی که بغلت صدای باد در میاره بگیو چه جوری اصلا دیالوگ بگی بغلش. البته خودش هم واقعا یکی از کسایی بود که مونا و مونا یا هم خیلی چرشنه، گردن کلوف، هم عین الاغ هم زور داره. ایشون گردنگیرن؟ اون ترک کرده، قبلا گردنگیر بود الان ولی زن خانه رفته. واقعا زن خانه رفتن. نگاه عین پنجه آفتاب میمونه. هم ریختش اصلا برات بگم، نگاه هم شما انگار ما رو دیدی، خب انگار مونا رو دیدی، فقط نگاه این سیبیلینا نداره، نگاه این مونایه. مونه مخاش. حالا یه سوال دیگه بعد بیایم سر خاطرات باحالت. تو اصلا چه جوری به هر حال مثل که خانوادگی شما در عرصه هنر به صورت پدر به پسر ارث میرسه و وارد یه چیز جالب بگم واقعا الان بهت میگم چه جوری وارد شدم. نسل من و تو یکی از بزرگترین خاطراتشون اینه که اولین فیلم یا اولین تئاتری که دیدن چی بوده، چون نه ویدیو بود هیچی نبود دیگه. این اولین سینما رفتنه یا اولین تئاتر دیدنه خیلی مهم بود. من یادم نمیاد، یعنی از وقتی یادم میاد صحنه رو دیدم، از وقتی یادم میاد دوربین رو دیدم، اینا ماجراش بود. یه تایم خیلی زیادی توی نوجوانیم تصمیم گرفتم که موزیسین شم، خیلی جدی تصمیم گرفتم برم موزیسین شم و یه سری اتفاقات افتاد و چقدر تا کجا رفتی موزیسین شدن رو؟ ستار رو شروع کردم به صورت حرفه. اولین جایی که محسن نامجو خونده یه کنسرت زیرزمینی بوده که من توش ساز زدم. جدی؟ آره من و محسن نامجو بودیم توی مشهد. خب بعد یه اتفاقی افتاد که حالا الان گفتن اصلا شیرینم نیست. یه دفعه از مدرسه فرار کرده بودم، فیلم دندان مار مسعود کیمیایی رو توی سینما هویزه مشهد نشون میدادن و من بازی فرامرز صدیقی رو اونجا دیدم، استاد فرامرز صدیقی رو، و تصمیم گرفتم بازیگر شم. با دیدن آره قبلش هم بازی می‌کردم. تئاتر با پدرم بازی می‌کردم از بچگی، از 3 سالگی و ضمن که توی بچگیم هم دیگه من همبازیام بچه‌های اداره تئاتر مشهد بودن، یعنی نه بچه‌ها، همکارهای بابا، در واقع همکارای انگار یه جوری مثلا دستیار نانوشته بابام شده بودم. تو هر کاری که انجام میداد دیالوگا رو همه رو حفظ می‌شدم، هر کی مثلا دیالوگش یادش میرفت بهش کم میزد من میگفتم
تا اینکه توی 16 سالگیم بابام یه سریالی رو قرار شد بازی کنه و کارگردان اون سریال همزمان به منم بابت یه نقشی پیشنهاد داد که تا اون پیشنهاد داد بابام گفت این اگه بخواد بره جلو دوربین باید بره دانشگاه، من نمیذارم بازیگر بی سواد نمیذارم. یه هفته من گریه میکردم، بعد مثال میوردم بابا فلانی، بعد گفت نه تو اگه میخوای بری جلو دوربین باید بری دانشگاه. من رفتم دانشگاه، همین رشته بله بازیگری و کارگردانی رفتم دانشگاه. پس بابا در واقع نذاشت یادش بره. نه گفت اگه میخوای بری جلوی ورودشو به عرصه سینما گرفته. تازه گفت اگه میخوای بری باید حتما بری دانشگاه. اصلا خیلی دوره عجیبی بودیم اون دوره، مخصوصا خیلی دوره استادایی که داشتیم. من تو دوران دانشجویی 1033 تا اجرای خیابانی کردم، همزمان داشتم کار حرفه‌ای هم میکردم. این که میگم 1033 تا برای که عین همشو نوشتم و اون تئاتر خیابانی آره دیگه ای داره. اصلا اون خیلی به من کمک کرد، خیلی زیاد. تئاتر خیابانی خیلی زیاد به من کمک کرد و من هنوزم که هنوز شیفته تئاتر خیابانی ام، به خاطر اینکه خیلی کار عجیبیه. تو مثلا توی آمبیانسی که مثلا نمیتونی، مثلا یادم تو ترمینال جنوب اجرا داشتم میگفت مثلا اینجوری بود، مثلا این صدا نان استاپ پخش شد، مسافران مشهد سکوی 3 توانی 2 مسافران آبادان، مثلا همش این بود، همش این صدای نان استاپ اینو داشت میگفت. 1000 تا اتوبوس اونجا بود دیگه. بعد تو قرار بود تو این صدا یه کار تا جدی اجرا کنی، نه کار کمدی، یه کار جدی اجرا کنی و اون آدمایی که اونجا هستن دورت واسطن و نگاه کنن. یعنی یه کاری کنی که اون صدا رو نشنون، تو رو بشنون. بعد میفهمیدی. بعد به عنوان موزیسین چی؟ موزیسین اجرای خیابونی داشتی؟ تو همه کارهایی که من کردم موسیقی بوده. اجرای خیابونی چی؟ مثلا اجرای خیابونی داشتی؟ اجرای استودیویی چی؟ استودیویی نداشتی؟ بیا الان باید داشته باشی، چون من فکر میکنم که یه بچه‌ها گیتار آوردن. گفتیم که من باید ببینم که واقعا تو به عنوان موزیسین تا کجا پیشرفت کرده بودی. و من چون ساز خوب نمیذارم گیتار و اینا، ولی چون میخونم دیده نمیشه خوب نزدنم. خب پس بعد بخونی دیگه الان. اینو کوک میکنی برام؟ یه ذره فکر کنم یه کوکی میخواد. مرسی. پیک میخوای؟ نه پیک نمیخوام، فقط یه کوک. حالا تا کوک بکنه سیامک. برای یه چیز نکته جالب بگم، یه عالمه مثلا من کامنت دادن که آره این با رانت عموش وارد سینما شده و اینا. من 27 سال کار کردم، فکر کنم تعداد سریال ها و فیلم هایی که بازی کردم 100 و چند تا 102 تاست فکر کنم. حتی یک پلانم تو این 102 تا کار با عموم بازی نکردم. یعنی حتی یه کارم تو پسرعمو توی کمد گیر کرده داشت خفه میشه، نرفته بودین عموتو صدا کنین بیاد درو وا کنه، می‌خواست بریم باهاش نقشم بازی کنین رو بروش. منظورم که واقعا هیچ رانتی استفاده نکردم از این ماجرا، سوء استفاده نکردم. شد خودت. مرسی سیامک جان، 2 دستی تقدیم. خب چی بخونم؟ هر چی دوست داشتم؟ هر چی دوست داشتی. اوکی. یه دونه آهنگی رو من یه دفعه توی برنامه‌ای که تو ایران ضبط می‌شد خوندم، مردم خیلی دوست داشتن و همسرم هم این آهنگو خیلی دوست داره. اون همون میخونه، مال خانم الهه است. برو چشمات چه مهربونه، رنگ آسمونه، دستات که چتر عشقه، به سر من یه سایه بونه، از چشمم میریزه عشق دونه دونه، قصه من و تو همه جا ورد زبونه، شعر عاشقونم میره خونه به خونه، چرا نازنین من خیال آفرین من، گل دست اینونه خودش پیش منه، حیف که دلش پیش دیگرونه. به به عجب صدای قشنگی و چه آهنگ قشنگی. اینجا الان بگین آقا صبح آدم نمیخونه. اجازه بدین من چیکار هیچ یه لحظه گفتم شاید این انقدر الهامبخش بود این نوازنده. میتونستی همین هم ادامه بدی.
آره برای چی کتکت می‌زدن؟ این چه کاری بوده با تو می‌کرد؟ تو به این خوبی داشتی بازی که خوب، آواز که خوب، نوازندگی قربونتون برم. آشپزی چطوره؟ کباب خوب درست میکنه. خیلی خوب، چون در واقع مصاحبه این بخش مصاحبه رو به اتمامه. اگه خاطره قشنگی داری که حال کنیم ممیزی و خط قرمزم رد کنه و چیز داشته باشه که بگو، اگر نه بعد بلند شی الان آشپزیت رو هم به ما نشون بدی چون همه بچه‌ها گرسنن و نهار میخوان. من بعد درست کنم؟ مهمونا مگه نگفتی الان کباب بهتر درست میکنی از همه چی؟ ما کلا مهمون که داریم، ما فقط مواد اولیه رو میاریم مهمون منو از آمریکا آوردی اینجا کباب درست کنم. پس چی گفته بودن همه تو خیلی خوب کباب درست میکنی و ما در واقع با این گوشت و همه چیش آماده است. فقط نمایش خیابانی کار میکردم. خب بعد قصه نمایش این بودش که یک رزمنده‌ای توی جنگ صمیمی‌ترین رفیقش رو کشته، اشتباهی صمیمی‌ترین رفیقش رو کشته. یعنی تو میدونی که توی جنگ خیلی از این اتفاقات افتاد، خیلی از این اتفاقات افتاد و این حالا میاد وسط خیابون و شروع میکنه داد زدن و میخواد این ماجرا رو تعریف کنه. بعد همیشه قبل از اینکه شما توی جشنواره و اینا اجرا کنین بعد بری بازبینی دیگه. بعد رفتم من بازبینی و خیلی اون کار دوست داشتن، اسمش فریاد بود. بعد اون چند نفری که اونجا بازبین بودن گفتن عالی بود فقط یه جاشو باید عوض کنی. گفتم کجاش؟ گفتن این نمیشه خودش رفیقشو کشته باشه، این باید عراقی‌ها کشته. گفتم آقا تمام گره نمایش مگه این خودش اینو کشته، اصلا غیر از این. من گفتم نه اینو باید یه فکری بکنیم وگرنه نمیتونه مجوز کنه. منم ناراحت رفتم خونه و با جناقشون کشته. بعد بابام گفت چرا انقدر ناراحتی؟ گفتم بابا اینا برگشته من میگه که این نمیتونه خودش اینو کشته باشه و اینا. گفت خب. گفتم خب که من نمیتونم این اصلا قصه ما. گفت خب تو چی گفتی؟ گفتم بعد برم فکر کنم. گفت خیلی خب بهشون بگو فکرامو کردم، حرف شما رو گوش میدم. گفتم خب بعد چیکار کنم؟ گفت بعد کار خودت اجرا کن. کردی؟ بعد رفتم کار خودم اجرا کردم که خیلی جالب بود. ما موقع پیکان داشتیم، خب یه دونه پیکان داشتیم، تمام جوایز جشنواره خیابانی رو من گرفتم. 4 تا جایزه اصلی برای همین کار، برای هم تک نفره هم بود کاره. خب کارگردانی و بازیگری و بدون مجوز داشته، کارگردانی و بازیگری و متن و بهترین نمایش رو گرفتم. یادم اون موقع یا 7 تا یا 8 تا سکه گرفتم بابت اون نمایش. بعد با خواهرم بهار رفته بودیم اختتامیه، از در اختتامیه اومدیم بیرون، رفتیم جلوی یه دونه نمایشگاه پیکانمون دادیم پراید گرفتیم. برزو ارجمند رو تشویق کنید. دمت گرم برزو جون، خیلی حال کردیم، خیلی حال کردیم و ممنون. خب شادی خانم، امشب مهمونمون فقط برزو نبود، یه دونه مهمون یه دونه ستاره نداریم، مهمون بخش موزیک. کیه بگو ببینیم. رفیق قدیمی، خواننده مورد علاقه، کار درست با آهنگ جدیدش. بسیار خونه. سوگند عزیز. تنگ دلم واسه کوچمون، بچه محله و خونمون، واسه وسطی و قای موشک تو زنگای تفریح مدرسمون. تنگ دلم واسه مهمونیا، زخم تنم بد شیطونیا، ذوق شکستن قلک پول، نصف جهان و بریونیاش. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد باقی این تلقین و کاش میشد، کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد
شد یادش بخیر چقدر قهر و دواهامون بود کوتاه یه تار سفیدم نمیدیدم حتی تو موهام یادش بخیر چقدر بیخیال بودیم اون روزا فکر نمیکردم از خونمون بیایم این دور دورا حیف چقدر قلبمون تنها مونده ریشم و دردا سوزونده شدم از این ور مونده از اون ورونده حیف چقدر قلبمون تنها مونده ریشم و دردا سوزونده شدم از این ور مونده از اون ورونده کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقعی این تلقین و کاش میشد کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقعی این تلقین و کاش میشد بسیار عالی بسیار عالی. حالا قول داده که مهمون برنامه‌مون هم باشه و به زودی بیاد برای یه مصاحبه. دوستان و عزیزان اگر برنامه رو دلتون میخواد به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، این هفته و این اپیزود روی کانال یوتیوب من فقط قابل تماشا هست. این کانال یوتیوب بنده است، میتونید اینجا برنامه رو به طور کامل تماشا بفرمایید. نظر، انتقاد، پیشنهادی هم دارید میتونید هم زیر ویدیو یوتیوب، هم توی اینستاگرام زیر پست شادی جان و پست من نظرتون رو بنویسید. هفته بعدم که دیگه اعلام میکنیم کی شانس داشته. شبتون بخیر، ممنون.